دوستان عزیز به پادکست صدای علم خوش آمدین. محمد منصور رامزی میزبان شما در خدمت شما هستم. دوستان عزیز، برنامه امروز متفاوت تر است. یک برنامه اختصاصی و خاص در مورد استرونومی یا در مورد نجوم شناسی است. برنامه امروز ما از جمله یک سلسله برنامه های نجومی است که قرار است در طی چندین هفته اجرا شود و ثبت شده و به نشر برسه. دوستا خواهش کردند تا موارد نجومی را با وضاحت بیشتر بخوایم در یک چارچوب منظم برای دوستا تشریح کرده و تهیه نموده و نشر بکنیم. بعض دوستای خارج از صفحه صدای علم و پادکست صدای علم همچنان خواهش کردند تا همچو یک برنامه را تهیه نموده و برشان فراهم بسازیم. پس دوستان عزیز همراه ما باشین. میخوایم که روی موضوع استرونومی یا نجوم شناسی صحبت‌های داشته باشیم. دوستان عزیز، وقتی از نجوم ما شما بحث میکنیم و یا میخواییم که بحث ما را از نجوم شروع بکنیم، بهتر است تا اول مقدمه از ساینس یا علم هم داشته باشیم. دقیقاً ساینس یک بخشی از علم به حساب میره که با رویدادها و پدیده‌های طبیعی که در حقیقت ظاهر چیز دیگری هستند و در حقیقت باطن چیز دیگری هستند، کشف کردن همین پدیده‌های طبیعی و حقایق در مورد از این پدیده‌های طبیعی یک بحث عمده ساینس است. به چی معنا؟ وقتی که ما شما دنیا را میبینیم و توسط حواس پنجگانه ما با دنیا در اینتراکشن یا در تماس هستیم و با دنیا سر کار ما هست، خیلی چیزهایی وجود داره که ما شما اولا یا غلط میبینیم، اشتباه میبینیم، و یا همی که مواردی را که ما شما میبینیم یک توتی بسیار کوچکی از دنیایی است که ما شما دقیقا نمیبینیم. این به چی مفهوم است؟ دوستان عزیز، چشم ما و شما یک آله خیلی ضعیف است در مقابل با اجسام و وسایل دیگه را که ما و شما فعلا تکنولوژی ما اجازه را میده که بسازه. مثلا کامراها، فعلا کامراهای پیشرفته که در دنیا وجود داره خیلی قدرتمندتر و خیلی قویتر از چیزی است که ما در چشمای خود داریم. چشمای ما شما به یک نقطه خیلی باریک به یک طیف خیلی باریک از رنگ ها تنها قابلیت زیر داره که تماشا بکنه و ببینه و حس بکنه. به همون شکل گوش های ما شما با فریکانسی خیلی منظم سازگار هست که میشنوه، که صدای روزمره را که ما شما میشنویم، موسیقی را که میشنویم، از امرای دوستایی که صحبت میکنیم، امرای مردم که از طبیعت که ما شما سر صدا را میشنویم، از ماحول خود و نایز یا پراگندگی را که از ماحول خود میشنویم، اینا تمامش در یک فریکانس خیلی اوسط قرار دارن که ما شما اینا رو تنها میشنویم. خیلی از صداهای وجود دارن که در دنیا که ما شما قابلیت شنیدن از اون نداریم که خیلی فریکانس بالا دارن، و بسیار صداهای وجود داره در دنیا که فریکانسشون خیلی پایین است و ما اونا رو نمیشنویم. به این معناست که و عین شکل چشمای ما شما، لنز چشم ما شما و مو آیرس یا مردمک چشم ما شما قابلیت جمع‌آوری بسیار نور کم داره، بین 3 میلیمتر تا 10 میلیمتر است اگر غلط نکرده باشم قطر مردمک چشم است، و این نشان دهنده کپاسیتی یا ظرفیت کم چشم است. در حالی که کامرای ما شما امروز لنزایی را که ما شما میسازیم، تلسکوپایی را که ما شما میسازیم، قابلیتش به مراتب بیشتر هست. پس در کل به این مفهوم است که حواس پنجگانه ما مخصوصا حس بینایی و حس شنوایی ما شما بسیار با یک مقدار معلومات کم سر کار دارن و معلومات از اطراف خود را بسیار کم جمع آوری میتونه بکنه. در واقع میشه گفت که ما با 90% دنیا آشنایی نداریم و بلدیت نداریم و تماس نداریم و حس کردن نمیتونیم. پس در این صورت وقتی که ما همچون یک مشکل را داریم که البته یم برمیگرده به مو دوره تکاملی انسان، باعث از این میشه که انسان به فکر ازی باشه که پس اگر ما شما با 90% چیز کم یا بیش از دنیای ما شما بیخبر هستیم و نمیتونیم دیده و نمیتونیم شنیده، به این معناست که خیلی چیزایی را که ما شما حتی میبینیم و میشنویم هم شاید امکان از این وجود داشته باشه که اینا هم غلط باشن یا غلط ثابت شون. از همین لحاظ است که ساینس میایه و برای ما شما میگه که چیزایی را که شما میبینین
و با دنیایی که شما سر کار دارین دقیقاً اون چیزی که شما شاید فکر بکنین اون چیز نیست. بسیاری اوقات چیزایی که شما فکر میکنین میدانین در واقع اشتباه هست و غلط هست. خب دوستان عزیز، در وسط علم ساینتیفیک میتود یا روش ساینسی وجود دارد و روش ساینسی بر چند اصول پابند و استوار هست و این اصول عبارت است از جمع‌آوری سند و شواهد و ثبوت، نظریه پردازی، رصد موضوع و در اخیر هم قابلیت تکرار تجربه شما. به این مفهوم است که وقتی که شما یک تجربه ساینسی را انجام میتین، باید یک دانشمند دیگه در یک نقطه دیگه دنیا عین شکل بتونه که تجربه شما را تکرار انجام بده و مو موارد که شما در اوجه مثلا و مو کنکلوژن یا همون نتیجه گیری که شما کردین به اون نتیجه دانشمندگان برسه و یک اصول ساینس است، چرا که قوانین فیزیکی و قوانین کیمیایی در سر تا سر دنیا یکسان هست، در سر تا سر کائنات یکسان است. پس اگر من در کابل یک تجربه را انجام میتونم و در اون یک نتیجه را میگیرم، عین تجربه را اگر در آمریکا شما انجام بدین باید عین نتیجه را بگیرید. اگر نتیجه شما فرقی آمد، در اونجا معلوم میشه که کدام اشتباه یا در تئوری وجود داره یا در ثبوت شما کدام اشتباه وجود داره یا در محاسبات شما کدام اشتباه وجود داره و یا همی که کاملا شما نظریه را اشتباه گرفته بودین و تجربه شما اشتباه بوده، باید از سر تکرار. و همین پرنسیپ ها و اینمی روش و اینمی متد باعث از این میشه که ساینس همیشه استوار به حقیقت باشه یا حداقل کوشش بکنه که نزدیک به حقیقت شود. ساینس هیچ وقت کسی نمیگه که پرفکت یا خالص و بدون اشتباه و بدون غلطی است. ساینس 2000 سال میشه که، البته ساینس مدرن ما بر شما مثال میگم، ساینس مدرن یا ساینس که جدید 2000 سال میشه که به اساس اشتباهات بالای هم دیگه پته به پته گذاشته و به دنیای فعلی رسید. هر تجربه که انجام میشه و هر تئوری و نظریه‌ای که دانشمندان ارائه میکنن به خاطر امی مستحکم سازی دیوار ساینس است. اگر شما ایده همچون یک مثال اگر بتیم، پس ساینس اشتباه خود را می داشته باشه و از اشتباهات شروع کرده ساینس، ولی بر دنیای فعلی که ما شما امروز زندگی میکنیم نظریات آنقدر بالایش کار صورت میگیره و آنقدر دانشمندای مختلف از کشورهای مختلف بالایشان کار میکنن و نظریات میگیرن و تجارب انجام میدن و تکرار تجربه انجام میدن، شرایط تجربه را فرق میکنن و مختلف میسازن و دوج تجربه انجام میدن و میبینن که چقدر این موضوع ساینسی از امو فلتر ساینس آیا میگذره یا نمیگذره. پس در اخیر از این موضوع میشه گفت که ساینس بهترین وسیله انسان برای مطالعه طبیعت و موارد طبیعی است. ساینس برای ما شما چند نکته را میفهماند در مورد انسان. مثلا انتروپولوژی برای ما شما میگه که ما از خاندان پرایمیتس هستیم و پرایمیتس البته میمونگونه را میگن. مثلا کیمیا برای شما میگه که بدن ما اکسیژن ضرورت داره به خاطر عملیات کیمیایی که در حجرات انجام میشه. و بیولوژی برای ما شما میگه که ما از حجرات ساخته شدیم و همچون حجرات فعالیت میکنن و به می شکل حجرات از چیزای کوچکتری ساخته شدن و هر کدام حجره یک فابریکه هست. مثلا فیزیک برای شما میگه که ما حجم داریم و بعض موارد مثلا تاثیر جاذبه، تاثیر الکترومغناطیس، امواج مختلف، تشعشعات مختلف برای بدن ما شما را برای ما شما میآموزانه. ولی نجوم دیگه متفاوت است. نجوم جایگاه انسان را در کائنات بیان میکنه برای ما شما. نجوم برای ما این بیان میکنه که انسان یک موجود است در روی کره خاکی به نام زمین و کره زمین یک جسم است که در 150 میلیون کیلومتر دورتر از یک ستاره خیلی نرمال و عادی قرار داره و از جمله یکی از 8 سیاره است که در این نظام وجود داره و این نظام با تمام سیارات و اقمار و خود ستارهش یک جای از جمله یکی از نظام ها در میلیون ها نظام در که به گرد مرکز کهکشان رای شیری در گردش هستند می باشه و این کهکشان رای شیری خانه میلیاردها ستاره هست و هر ستاره مثل ستاره ما و شما یک نظام داره با سیارات خود، با اقمار خود. در مرکز از این کهکشان یک سیاهچاله خیلی عظیمی وجود داره و خود از این کهکشان رای شیری یک مجموعه از گازات و غبار و ستاره ها و سیارات، ماده سیاه و انرژی سیاه و یک کلکسیون از این مواد و اجسام هست
بعد خود کهکشان راه شیری از جمله یکی از میلیون ها کهکشان است که در اطرافش قرار داره که نزدیکترینشان اندرومدا و تراینگولم می باشه و بعد و تمام از این یک دسته از کهکشانی را تشکیل میتن به نام ویرگو کلاستر و بعد از این تمام از این دسته ویرگو همراه با چندین دسته دیگه یک جای شده و یک دسته بزرگتر را که به نام ویرگو سوپر کلاستر میگن اینا تشکیل میده و بعد از او اگر دورتر شما برین و فراتر اگر برین شما همو هزارها و میلیون ها سوپر کلاستر را میبینین که تقریبا 90 میلیارد سال نوری ما شما میتونیم تمام 90 میلیارد سال نوری را ما شما در فضا با تلسکوپ و وسایل خود فعلا ببینیم و این کائناتی است که به نام observable universe یاد میشه یا کائنات قابل رصد یا قابل دید. جایی است که تا اون زمان نورش بر ما رسیده و ما میتونیم ببینیم و از او فراترش دیده نمیتونیم و این کائنات در حال رشد است. پس برای ما و شما نجوم جایگاه ما را در کائنات، جایگاه ما را در روی زمین و در نظام شمسی ما تعیین میکنه. بعد خود نجوم را اگر ما شما سرش دقت بکنیم فعلا خیلی مشکل است تا یک تعریف خاص از نجوم بکنیم، چرا که نجوم فعلا خیلی با موارد و با رشته‌های دیگه یک جا شده و در خیلی موارد همراه رشته‌های دیگه یک جای کار میکنه. مطالعه اجسام فضایی و مطالعه اجرام فضایی از جمله تعریف نجوم به شمار میره. ولی در عین حال نجوم یک علم است که همیشه سر کارش با علوم دیگه هم است، مثلا از فیزیک، کیمیا، بیولوژی، جیولوژی، تقریبا فلسفه حتی همیشه از این علوم استفاده میکنه و مرز بین از اینا خیلی خفیف و ملایم شده و بسیار شناخته نمیشه بعض اوقات به زودی. چرا که مثلا از روی زمین اگر شما به فضا نگاه میکنین این نجوم هست، شما میبینین، تجربه میکنین، رصد میکنین و بعض میجرمنتس یا محاسبات انجام میدین. ولی وقتی که شما یک سفینه فضایی را شما به مریخ روان میکنین دوج خو شما نجوم انجام نمید، شما دوج تلسکوپ را بر روی مریخ نصب نمیکنین، شما برعکس دوجه میرین و دوجه کار مریخ شناسی میکنین، خاک شناسی، سنگ شناسی، فسیل شناسی، این کارا را شما دوجه انجام میدین. از این خاطر گفتم که مرز بین نجوم و علوم دیگه خیلی دی وقتا رقیق شده. منجمین کی هستن؟ منجمین کسایی هستن که علاقه به نجوم دارن و علاقه به نجوم یعنی علاقه به آسمان، علاقه به ستاره ها، علاقه به سیارات، علاقه به اقمار. در عموم کسی که به طرف آسمان شب نگاه میکنه و در موردش فکر میکنه، در موردش مطالعه میکنه، در مورد آسمان شب سوال میکنه و با تلسکوپ، با چشم ساده و یا هم با وسایل و ابزار پیشرفته تر از او، مثلا تلسکوپ‌های فضایی، مثلا تلسکوپ‌های بزرگی که در سرتاسر دنیا هستن، وقتی که همچون یک شخص با استفاده از ابزار به آسمان میبینه یه آدم برای ما شما منجم گفته میشه. ما حق زیر نداریم که بگوییم همچون شخص منجم نیست. فقط تفاوت بین کسایی را که از سر بام خانه به آسمان نگاه میکنن و با کسی که در یک پانتون در یک دانشگاه بزرگ یا در ناسا همراه با تلسکوپ هابل یا جیمز وب به فضا نگاه میکنه، فرقشون این است که اونا در رشته تحصیلات بیشتری کردن، در رشته درس زیادتر خواندن و در رشته کارهایشان پیشرفته تر است، ولی هر دوی از اینا منجم هستن. پس میشه گفت که علاقمندی شما به ستاره ها باعث از این میشه که شما یک منجم آماتور گفته شوین. و انسان ها از زمانی که انسان شدن و از زمانی که در روی زمین تکامل یافتن و با شعور رسیدن و به عقل رسیدن، به طرف آسمان شب نگاه کرده و به آسمان شب میاندیشیدن. پس این حق تمام شما هست و تمام اجداد ما و شما منجم بودن و تا فعلا هم خوشبختانه که ادامه داره. اجداد ما و شما از زمانهای خیلی گذشته به آسمان نگاه میکردن و در مورد آسمان فکر میکردن، چرا که اگر شما به آسمان شب نگاه بکنین و آسمان شب را شما متداوم ببینین، یک سلسله سایکلز یا دوره ها را شما در آسمان متوجه میشین. شما متوجه میشین که در بعضی اوقات اولا شما متوجه از این میشین که بعضی ستاره ها اشکال را در آسمان میسازن. یکی از اشکالی که خیلی دلچسب است و جالب است و بزرگ است و به همه خیلی خوب معلوم میشه، اورایون د هانتر است. اورایون یک صورت فلکی است در آسمان که مانند یک مرد است که استاده است با یک
شمشیر به دست و یک سپر هم به دستش است. بعض اوقات سپرش هم به شکل یک سر شیر نشان میتن. خب فرق نمیکنه سر شیر یا سپر، ولی همچون یک جسم شما در آسمان با وصل کردن چند ستاره شما ایره متوجه میشین و میبینین. مثل اورایون 87 دانه دیگه صورت فلکی در آسمان وجود داره و انسان ها از زمانهای خیلی گذشته این صورت فلکی ها را می ساختن در ذهن خود. و چون وقت شما شب در بیرون می بودین، البته مثلا من برای شما داستان 10,000 سال پیش میکنم. 10,000 سال پیش که نه تلویزیونی وجود داشت، نه کدام سرگرمی وجود داشت، فقط شما بودین، آسمان بود و در شب که وقتی که روز شما مصروف کار می بودین و مصروف کشاورزی می بودین و بعد مصروف امو حیوانداری و امو شغل روزانه که مروج در زمانش می بود، بعد از او شما شب می آمدین و در زیر آسمان شب، و البته او زمان چون کثافت نوری هم وجود نداشت، آسمان شب به نهایت زیبا، به نهایت مقبول و روشن می بود. شما می شیشتین و همچون ستاره ها را می دیدین و با هم دیگر وصل می ساختین و از او ستاره ها شما اشکال می ساختین. چون انسان ها از لحاظ ذهنی برای شکل سازی از جای وجود نداره، شکل خیلی قوی هست ذهن ما و شما همیشه در صدد زیستیم که در موارد را با یک دیگر ربط بتیم. ایره pattern seeking ability میگنش و انسان ها در این عرصه خیلی تیز و هوشیار هستن. بعد وقتی انسان ها متوجه میشه که در آسمان همچو اجسامی وجود داره و همچو ستاره ها را امرا با یک دیگه وصل ساخته، در فکر خود تصور کردن که همچو یک اشکال در آسمان وجود داره، متوجه میشن که در بعض مواقع این اجسام ظهور میکنه در آسمان و با ظهور از این صورت فلکی و این شکل ها در آسمان بعض رویدادها در روی زمین رخ میده. از جمله از او طولانی شدن روز و یا کوتاه شدن روز است. مثلا شما اگر در تابستان متوجه شده باشین، آفتاب از شمال شرق میخیزه و به شمال غرب نشست میکنه. یک قوس بی نهایت طولانی را طی میکنه آفتاب و در آسمان به یک مدت خیلی طولانی در آسمان می باشه آفتاب و همین باعث از این میشه که روز ما و شما در تابستان خیلی طولانی باشه. و برعکس در زمستان اگر متوجه شوین آسمان به طرف غرب نگاه بکنین، شما میبینین که از طرف جنوب شرق آفتاب طلوع میکنه و به طرف جنوب غرب آفتاب میشینه و یک قوس بی نهایت کوچک را طی میکنه. این باعث از این میشه که یک روز خیلی کوتاه داشته باشیم در زمستان. انسان‌های قدیم ایره متوجه شدن و در عین حال متوجه ازی شدن که وقتی که آفتاب روز طولانی میسازه، در عین حال هوا هم گرم میشه چون تابستان میشه و در عین حال وقتی که روزا کوتاه میشه متوجه ازی میشن که هوا هم سرد میشه و برف و باران و همچین موارد میاد. پس انسان‌ها استا به فکر ازی افتیدن که یک رابطه وجود داره بین آسمان و بین زمین و به فکر ازی شدن که رویدادهایی که در اونجا در آسمان رخ میده باعث از این میشه که در روی زمین ما متاثر شویم از این رویدادها. به همین دلیل بود که در اینجا یک پدیده دیگه هم شکل گرفت به نام استرولوژی یا کفشناسی. به مفهوم امروزش ما و شما به نام کفشناسی میگیم، در حالی که در گذشته به نام نجوم یاد میشد. مرز بین نجوم یا استرولوژی و ستاره شناسی که به نام استرونومی میگیمش فعلا در لغتنامه جدید ما و شما بسیار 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 خفیف بود در زمان گذشته، اصلا وجود نداشت. یک منجم هم به کسی گفته میشد که موارد فضایی را به تعبیر انسانی برای ما شما بیان میکرد. به این چی معنا؟ وقتی که همچو سایکل یا همچو موارد را در فضا در آسمان مطالعه میکردن انسان ها و میدیدن، بعد این منجمین می آمدن میگفتن که مثلا با ظهور همچو یک ستاره شما به جنگ نروین، چرا که باعث از این میشه که خون ریزی زیاد شود، شما میبازین جنگ را و باعث از این میشه که ما شما وطن از دست بدیم. عین شکل منجمین مثلا میدیدن که یک ستاره دیگه در آسمان ظهور میکنه، بعد میگفتن حالا وقت خوب کشاورزی هست، حالا وقت خوب به خاطر لشکرکشی است یا وقت خوب به خاطر ازی عمل است. به می شکل تعبیر از ستاره ها را بر روی زمین میکردن تا یک جایی را حقیقت داشت. کدام موردش حقیقت داشت؟ موارد طبیعیش حقیقت داشت، موارد فصل ها حقیقت داشت، موارد کشاورزی حقیقت داشت، چرا که دقیقاً وقتی که
تابستان میشه، وقتی که بهار میشه البته وقت خوب برای کشاورزی است. وقتی است که شما میرین نهال غرس میکنین، سبزیجاتتان غرس میکنین، میوه هایتان غرس میکنین، غلجاتتان غرس میکنین و وقت زمستان وقت خوب نیست به خاطر از کار. شما اینمی سایکل یا اینمی دوره را انسان ها میفهمیدن و این استفاده میکردن، ولی این حقیقتش بود، این کار بود که درست بود. ولی کار غلطشون چی بود؟ کار غلطش بود که برای شخص انسان هم تعبیر میکردن. میگفتن که اگر همچون ستاره ظاهر شود در آسمان، شما مثلا اگر حامله بودین طفلتان از بین میره، طفلتان کشته میشه در بطنتان. و میگه که شما مثلا اگر همچون یک روز در که این فلان ستاره در فلان نقطه آسمان قرار داشته باشه، شما مثلا کوشش بکنین امرای همسایتون خوبی بکنین، شما کوشش نکنین که مثلا همچون یک جنگ و جدال امرای همسایتون انجام بدین. یعنی این خرافات آسمانی را در روی زمین آوردن انسان ها و کوشش کردن که از همین خرافات استفاده کرده و با مردم را یک ارتباط خاص بین انسان ها و مردم در روی زمین با ستاره ها تامین کردن. البته این نقطه شما میفهمیم فعلا که اشتباه هست، ولی متاسفانه هنوزم خیلی مردمی هستن، حتی در افغانستان ما شما هم چند شخصی هستن، چند نفری هستن که متاسفانه میاین از کرونا را تعبیرش در ستاره ها میبینن، گویا جنگ داخلی را تعبیرش در ستاره ها میبینن و آمدن طالبان را در ستاره ها میبینن و همچون مزخرفات دیگه که اصلا هیچ کدام بنیاد در ستاره شناسی نداره، هیچ ربط به ستاره شناسی نداره، کاملا مزخرف و دروغ و غلط هست. آسمان شب، کاری که در ستاره ها انجام میشه، کاری که در منظومه شمسی و در خارج از منظومه شمسی انجام میشه، هیچ ارتباطی با انسان نداره، نه عقلی را قبول میکنه نه ساینسی را میپذیره. هیچ تأثیری وجود نداره که فلان ستاره در فلان نقطه آسمان قرار داشت ما شما تمام در جنگ داخلی سرنگون میشیم. اصلا هیچ کدام گپی وجود نداره. پس دوستان عزیز، این موضوع را که موضوع کف شناسی و موضوع نجوم هست، این لطفاً بالاش دقت بکنین تا ای که بگپای همچو خودخوانده ها و دانشمندای خودخوانده فریب نخورید. موضوع دیگه را که انسان ها متوجه شدن در آسمان این بود که آسمان به گرد زمین میچرخید. البته این موضوعی است که از سالهای خیلی گذشته تا یک زمان خیلی طولانی را بر انسان‌های موضوع مانده بود. همیشه ما شما میبینیم که آفتاب میخیزه از شرق به غرب غروب میکنه، مهتاب میخیزه از شرق به غرب غروب میکنه. تمام ستاره ها را میبینیم که از شرق میخیزن به طرف غرب حرکت میکنن و در غرب غروب میکنن. این یک پدیده است که ما شما میبینیم. مشکل از ستاره ها نیست، حرکت از ستاره ها نیست و حرکت از زمین هست. زمین هم به گرد خود میچرخه و هم به گرد آفتاب میچرخه و همین باعث از این میشه که ما شما هم یک حرکت ببینیم. ولی ما شما من حیث اجسام ثابت در روی زمین قرار داریم، ما همین پدیده را به این شکل میبینیم که همیشه آسمان در حرکت است نه زمین. ولی در قرن 15 میلادی کوپرنیک میآید و 15 و 16 البته کوپرنیک دانشمند منجم و ریاضیدان پولندی بود. یادم میآید و برای ما موضوع ارت سنتر می جیوسنتریک مدل که زمین محوری بود، موضوع زمین محوری بود که تا بطلیموس اینا هم قبول داشتن پیش از او. اینم میگه که اشتباه هست و نظر به محاسبات را که انجام داد در آسمان شب میایه و موضوع آفتاب محوری را پیشنهاد میکنه. موضوع ازی را پیشنهاد میکنه که آفتاب در وسط منظومه شمسی قرار داره، زمین و اجسام دیگه به گرد آفتاب میچرخن. البته از نظریش مشکلات خود داشت، خلای خود داشت و ای به دانشمندای بعدی که آمدن مخصوصا تایکو برا و یوهانس کپلر، اینا با نظریات و قوانین و ریاضی خیلی بهتر آمدن و ای را بالاش کار کردن و نظریش تایید کردن. اما مشکل در اینجا بود که او زمان بطلیموس تا که در یونان قدیم بود بطلیموس و زمان بطلیموس ارسطو تا به زمان کوپرنیک کلیسای کبیر اروپا موضوع زمین محوری را من حیث یک استاندارد یا من حیث یک اصل قبول کرده بود و حتی شواهدش را از بین انجیل هم کشیده بودن و بیان کرده بودن که گویا زمین در وسط کائنات قرار داره و تمام دنیا به گرد زمین میچرخه. همین باعث ازی شده بود که کوپرنیک هم خیلی
نقد شوه از این لحاظ و با دشمنی‌های مختلف روبرو شوه و در مجموع هر کس دیگه هم که این موضوع را قبول میکرد با دشمنی کلیسا در اروپا برابر میشد. و این البته زمانی است که اروپا خیلی خیلی عمیقاً به خرافات، به موضوعات در مجموع با خرافه سر و کارشان هست و در چنگ دین و در چنگ یک تعبیر خیلی قید دینی قرار داشتن. بعد نیوتن میآید و نیوتن یک مشکل اساسی که در او زمان وجود داشت، ریاضی او زمان کافی نبود به خاطر مطالعه اجسام فضایی، به خاطر حرکت اجسام در فضا و میآید نیوتن انتگرال را میسازه، مشتق را میسازه و می کلکولس را که ما شما امروز در خیلی در سطح بالا ما در پانتون ها و دانشگاه میخوانیم این اختراع میکنه. گالیله در قرن 16 میلادی با معذرت اگرچند که تلسکوپ را اختراع نکرده بود ولی یک ورژن یا یک نوع خیلی خوب از تلسکوپ را ساخت که با استفاده از او تانست موضوع زمین محوری را یکی و خلاص پاک بسازه. با مشاهده اقمار مشتری گالیله تانست که موضوع زمین محوری را از بین ببره و یک بارگی موضوع آفتاب محوری را بیان بکنه و باز با ثبوت و دلایل را بیان بکنه و همچنان یک بار دیگه هم کلیسا آمد و بالای گالیله فشار آورد و گالیله را به کفر و به کفرگویی و با تاپ کفر آمد به گالیله زدن کلیسا. بعد از گالیله تقریبا 2 مرحله دیگه هم اکتشافات یا بهتر بگوییم تکامل در نجوم صورت گرفت. یکی با اختراع تلسکوپ نیوتنی بود که توسط نیوتن اختراع شد و بعد از او عکاسی بود که برای ما فعلا اجازه میده عکاسی که عکس یک جسم و عکس یک ساحه فضا را بگیریم و عکس بگیریم که با چشم قابل دید نیست دیگه، چون قسمی که در اول بیان کردم چشم خیلی مشکلات زیاده داره و نمیتونیم ما تمام امو طیف الکترومغناطیسی که رنگ‌های مختلف هست در اوجا و امو اجسام مختلف در اوجا است نمیتونیم ما شما رو دیده و به همین لحاظ بود که با تصویربرداری ما شما تانستیم که بسیار چیزای زیادتر و بهتر و خوبتر را ببینیم. و وقتی که در عصر فعلی خود میاییم، وقتی که موضوع به دیجیتال میرسه، موضوع به کامپیوتر میرسه، در اینجا دیگه یک تفاوت خیلی زیاده آمد، چون فعلا دیگه تمام کارا توسط دیجیتال با حساسیت بیش از حد، با دقت بیش از حد و با رنج بیش از حد ما میتونیم که فضا را مطالعه بکنیم. یک سری از مطالعه فضا بود که از کجا شروع کردیم و به کجا ختم کردیم. ولی ناگفته نمانه که یک قسمت عظیم از نجوم و ستاره شناسی که ما و شما در طول تاریخ انجام دادیم من حیث انسان و من حیث بشریت توسط چشم ما و شما بوده، چون تلسکوپ خیلی پسان آمد و بعدا هم موضوعات دیجیتال را که بیان کردم و عکاسی را که بیان کردیم اینا 1.5 سال اخیر نارایج شدن. قبل از او تمام کارهای ما و شما توسط چشمای ما بود. دوستان عزیز، در این قسمت فکر میکنم که مقدمه موضوعات نجومی برای ما کافی باشه. موضوعات بعدی خیلی مختص روی روی کاتگوری بندی، روی موضوعات زودیاک، روی موضوع رنگ ستاره ها و شکل ستاره ها و تمام از اینا را بعداً ما با سرش در برنامه‌های بعدی سرش حرف خواهد زدیم. تشکر از اینکه همراه ما بودین. امید است که از این موضوع استفاده کرده باشین. امید است که از این موضوع لذت برده باشین. میتونین که نظریات، پیشنهادات، انتقاداتتان شریک بسازین. اگر کدام اشتباهی بوده باشه در موضوعات حتما برام بگوین. تشکر بسیار زیاد. در برنامه بعدی چندین موضوع دیگه است که بالاش حرف خواهد زدیم. تشکر بسیار زیاد. روزتان خوش.